در ناحیه وسیع دوری ناحیوی آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیز من در قصر فرهنگ ناحیه از نمایش و بهاگذاری اعضایان حکمان از هنر و مهارت داوطلبان آغاز گردید. از روی نمایش مسئول کارهای دستی اشتراکچیان در بخش صنعت تصویری از روی ژانر رسامی، مینیاتوری، آرایش عملی، دیزاین ژانر رکلام با معرفی مؤلفان عیان بود که داوطلبان به این آزمون با تیاری خوب آمدند و برگزاری این چهاربینی بین نورسان و جوانان این میدان است برای عملی آرزوها، معرفی استعدادهای نادر و هوسمند گردانیدن آنها. من باری اول است که در این آزمون اشتراک میکنم. من از خردی به سرود خواندن خیلی شوق و هوس زیاد داشتم و من خیلی خرسندم که برای ما نورسان و جوانان چون این آزمون ها شده است و ما امکانیت داریم که در این خیلی آزمون ها اشتراک کرده و مهارت خود را سنجیم. شاهنشاهی شاهانند دنیاست و فرمانند در تخت سلیمان مانند به خاکی وطن جان به خاکی وطن جان. در دور ناحیوی آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیز من از روی نامیناسیون ژانر سرایندگی و نوازندگی با سازهای ملی، نی، غژک، دایره اعضایان حکمان به هنر 70 نفر داوطلبان بهاگذاری کردند. هر یک اشتراکچی کوشش میکرد با صنعت بلند هنر و مهارت خود را نزد اعضایان حکمان نشان دهد. در این نوبت مخلصان ساز آهنگ‌های ملی هنرنمایی صنعتکاران را با ذوق بلند تماشا کردند. از آمادگی داوطلبان اعضایان حکمان آزمون، نمایندگان ریاست فرهنگ ولایت ختلان، اربابان صنعت جمهوری تاجیکستان با مشورت همدیگر به هنر داوطلبان بهای ارزنده دادند. در جنبش طوری از روی خالها معین گردید از ناحیه وسیع در دور ناحیوی آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیز من از 70 نفر اشتراکچی 14 نفر داوطلبان برای اشتراک به دور ولایتی آزمون راه یافتند. گزارش خواجه نظریف خدای نظر ظهوروف از ناحیه وسیع برای برنامه اطلاعاتی نوید.